ها نیکی چه کاری نکنی ای درخت شفتلو میروید. تو میخواهی سیو بروید نیکی شفتلو میروید. درخت شفتلو تایلونگا غلبه کرده میتونه؟ ممکن که بتونه اگر بخوای کلانش کنی، روانش کنی، باورش کنی. چخه یوردم بده استاز. نه تو تنها باور کن شیفو. وعده بده که باور منی. ما حرکت منم. خوب وقتی من رسید دوام شده باید برای به من. چی؟ بس چی؟ استاز نپرتوی مرا. تو باید باور کنی. استاز وقتی اوکاکی من تاشیدم اما خیسون گفتم که تگر هم صغیره خونی بینی نکه عجیت چوی پلی هم خسیز دم که تایی با چه خیلی اوجا زنده برمدی؟ خیلی اصلا خیلی نگفتم ما نگه هم خیلی فکر کنم دروی دلم دا. اگر میفهمید من چی فکر دارم تر میکرد. خیلی اوقاتم تیار شید. هوا چای دیون نشای کو؟ چه یال شما لگمانی با جو تیار کردی و تمام نتشیده. اصیلی لگمان نمیدونم. نخواه که این با مزه بشوه. او تو هم خزور رو خود میکنی که؟ خانم پلنگ تو باید بچشی. تاریخ میگه که جنگاور اژدور میتونه با واسطه یک برگ درخت گینگ یا که انرژی عثمانی قطعی عمرش ببره. خیلی ممکن بدن ما ولی نفهمیده جنگاوری اژدوره. برای همین انرژی عثمانی درخت گینگ مده کمه. چی؟ چی نه استاد شیفو. تو نمیشه جنگاوری اژدور اگر 100 کیلو نپاتو یا که دندونو تا نشوی. چی گپ دایجا خنده؟ من تریا نمیدونم. گوش که مرا پنده اگر خوش رو مشک کنی کدام روز گوشات رنگی من میشوه. گوشو خندوار نیسته؟ با فکرم قضیقه شیفو بو کی آخی؟ اوه استاد شیفو فکر منه خندواره تایلون گره خای زندان اشمار نو رنگی کودک شده. چی؟ وای با سری مقاله اژدور اومه سای فقط تو میتونی وای من کده. اشمار گفته که استاد شیفو شوخ نیسته تایلونگا من کده میتونم. چی؟ هرستی؟ استاد وای من کده بود. حوزی من کده میتونه؟ گوی نمیتونه. دیگه نمیتونه. فقط دل پریمون جنگاوری اژدوره. پاندا؟ ها پاندا. استاد ما نمومانش کنیم. شما ما را تیار کرده بدین برای همین. نه این تقدیر شما نیست تایلونگا غلبه کردن. ای اگه جوشیدی تو نمیتونی برای جنگاور نمیگریزه. تماشا کن. خای چه خیلی تایلونگا من میکنم اقلان گریخته بتونم. تو وای غلبه میکنی که برای که تو جنگاوری اژدهاری شما خودتون باوری نداری. و باور نمینه روزی که اومدم شما میخواسته همه خلاص شوه. میخواستم نه که حوزی مطرح میگم دا استازت باور کرد چه خیلی که من دا استازم باور کردم. هیچ خیلی استازی من نیستید اما جنگاوری اژدهار نیستم. بشکی چون نپرتافتی میدونستی حالت خلاص شدنی من ایستادی. ها ایستادم من ایستادم. اگر نه من در میکرد وقتی دستانم سنگ میرسید یا که میگفته تنت بومینه همش برای او که زندگی پیشنه من هر روزش درمند بود.
من نرفتم فکر کنم که کسی مرا علیش کنه بگیره مرا دیگه کنه حتما شمایی بهترین استاد کنفو در تمام کیتای من میتونم تر دیگه کده و میتونم ایت جنگواری اش دور کده و میکنم بیامونه تلونگ روز پگه امجا میشوه خیلی اگر 100 سال پس هم بیا نخو که شما ای همی جنگواری اش دور کنی چه خیلی